وایسا نه مامان نگی. ناصر من اینجا گیر میکنی نگاه کن جو جانه که دیگه میخوام بریم یکنه مامان آقای روز باران سر از این خیلی میگه این باید مدل کارتی سفر تیم بازار ناصر کلی بگیری باید رسیدگی کنی ماهی داریم که جام برای ماهی در تایم برای گل کوچکا دونه من می‌ذارم نمیاره الان برای مشتری هم دیگه نباید اونا 140 تومن همینو میخوان؟ همین؟ اونا 55 بذارین دوباره بهتون این خدمت شما یک دونه
این باکسایی دست آره بیا نگاه کنید نمیدونم هر رنگ برگ دارم برگ و خود اگه بول خواستیم داخل ممنون آنی اینجا خیلی بذارم تو ماشین دیگه نق نزنی آره نگاه صدا چجوریه من که برم با غلام خوشگله نه
دیگه که حوزم میذاریم وسط میشینیم از چیزایی که حالا کار ندارم نخوام من یاد ندارم اردک لندنی جوجه رنگی بفرما. زیادم میاد یا یه مدل بود حالت کنار کابدار 6 میلیونی حریم ای معمول نه 96 بابا نه بابا هیچ